Herzlich willkommen. سلام دوستان، خوش اومدید به یک ویدیوی دیگه از سری ویدیوهای آموزش زبان دویچ با من. خوشحالم که من همراهی میکنید. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هم قصد دارم تا مطلب جالب دیگه ای از گراماتیک زبان دویچ رو در موردش باهاتون صحبت کنم. همین ابتدای ویدیو دوستان اگر عضو کانال نشدید لطفاً عضو بشید و ویدیو رو لایک کنید. ازتون ممنونم. خب میرسیم به درس امروز. حروف اضافه در زبان دویچ. دوستان امروز یکی از مباحث مهم و کلیدی این زبان رو براتون در نظر گرفتم و اون حروف اضافه یا دی پرپوزیسیون هست که یکی از مهمترین ارکان جمله سازی و گرامر در این زبان محسوب میشه. پس با من تا پایان ویدیو همراه باشید. اما حروف اضافه دوستان تعریفی که براشون میتونیم ما ذکر کنیم این هست که کلماتی هستند که برای ارتباط بین دو عنصر در یک جمله به کار میرن. به طور مثال برای دو صفت، دو اسم، افعال با هم یا افعال و در واقع فاعل و همچنین قید و اجزای دیگه جمله ما میتونیم از حروف اضافه برای ارتباط بین اونها استفاده کنیم. این حروف انواعی دارند و میشه اونها رو به 5 دسته تقسیم کرد. اولین اونها حروف اضافه مکانی هستند که میشه از اونها به حروف اضافه آن، آف، هینت، آس، نبن، فور و تو اشاره کرد. بسیار حروف کاربردی هستند دوستان، مثل این دو جمله. Anna kommt aus Deutschland. Sie wohnt in Passau. آنا اهل آلمان هست و او در پاسا زندگی میکنه. همطور که ببینید دو کلمه آس و این که از مهمترین میشه گفت حروف اضافه مکانی هستند به معنی از و در به اصطلاح جایی بودن. اما دسته دوم حروف اضافه زمانی هستند دوستان یا تمپورال. مانند این حروف آن، بیس، گگن، این، ناخ، زید، فون و فور که اینها هم بسیار در جملات کاربرد دارن روزانه. مثال Sie arbeitet von Montag bis Freitag، یعنی او از دوشنبه تا جمعه کار می کند. فون و بیس دو حرف اضافه که بسیار با هم به کار میرن در جملات به معنی از یک تاریخ تا یک تاریخ دیگه. مثال بعدی gegen 17 Uhr geht sie nach Hause، یعنی حدود ساعت 5 او به منزل می رود. همطور که میبینید دوستان کلمه gegen اینجا به معنی حدود هست، حرف اضافه هست که در واقع میتونه شکل زمانی داشته باشه و بدین شکل در جمله به کار بره. اما سومین دسته از حروف اضافه دوستان حروف اضافه کیفی هستند که میتونن کیفیت و نوع اون پدیده و سوبیکت رو در جمله برای ما مشخص کنند. مانند حروف اضافه میت، اون و گگن. مانند این جمله Ich trinke den Kaffee mit Milch und ohne Zucker، یعنی من قهوه را با شیر و بدون شکر می نوشم. Ich trinke den Kaffee mit Milch und ohne Zucker. جمله بسیار کاربردی هست دوستان که همطور که می بینید از دو حرف اضافه اونه و میت در اون استفاده شده. خب در اینجا می رسیم به حروف اضافه دسته بعدی که علت و دلیل رو بیان می کنن دوستان. مانند حروف اضافه aufgrund، dank، trotz، wegen، infolge، laut، zwecks و تعداد زیادی از حروف اضافه که چند تاییش رو در اینجا مشاهده می کنید. مثال Dank des Regens wird das Wetter kühler، یعنی به لطف باران هوا خنک‌تر می شود یا به دلیل بارش باران هوا خنک میشه. Dank des Regens wird das Wetter kühler.
و بالاخره پنجمین و آخرین دسته از حروف اضافه دوستان حروف اضافه خنثی هستند که این حروف معمولاً به صورت تنها به کار برده نمیشند، بلکه به همراه فعل، اسم و یا یک صفت که معنی اونها رو تکمیل میکنن و هم معنی با اونها هستند در جمله میان و استفاده میشن. مانند این مثال ها: Wir waren stolz auf ihn، یعنی ما به او افتخار میکردیم. Wir waren stolz auf ihn. اصطلاحاً افتخار کردن به کسی یا چیزی دوستان، حرف اضافه auf که با کلمه stolz زمانی که میاد ما در واقع از این نوع حروف اضافه بدین شکل استفاده میکنیم. مثال دوم: Ich bin für das Geschenk dankbar. بابت هدیه سپاسگزارم. بسیار جمله کاربردی هست دوستان که خوبه اینها رو به یاد بسپاریم. Ich bin für das Geschenk dankbar که سپاسگزاری برای چیزی dankbar sein رو ما با حرف اضافه für میتونیم در جمله بیان کنیم. خب دوستان، وقت ویدیوی امروزمون هم در همین جا به پایان رسید. سپاس از توجهتون که تا پایان ویدیو رو تماشا کردید. اگر اون رو دوست داشتید لطفاً ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و عضو این کانال بشید. مبحثی که امروز بهش اشاره کردیم مبحث بسیار مهم و کلیدی حروف اضافه در زبان دویچ بود که تعریف حروف اضافه، انواع اون و مثالهای کاربردی که ما رو بیشتر با این مبحث آشنا کرد مشاهده کردید. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.